تو فارغی از حال دوستان یاران، فراغت از تو میسر نمی شود ما را. بسم الله الرحمن الرحیم. مسئله تاریخ اسلامی اون اول که اصلا رفت نبود. اعراب در زندگی اعراب سال همچین معنی نداشت که چیز بگیرن، یادداشت کنن یا بگیرن. بعد اول بار یکی در زمان خود حضرت یه چیز نبود. مسئله سکه به نام حکومت اسلامی اون هم نبود. سکایی بود از روم اون وقتا و شاهنشاهی اون وقتا، همین سکای معمولی وزن طلا ملاک بود. سکای که بعد از گفتن چه کار کنیم، از حضرت باقر به نظرم که اون وقتا در زمان حضرت باقر بود، کسی فرستاد رو ازشون استمزاج کرد که این چی کار کنیم، این چه وضعیه. حضرت فرمودن شما هم سکه ضرب کنید که یه همچی کار ساده، یه حالا به نظر ما ساده میرسه، اون وقتا یه مشکل عمده حکومت رو حل کرد. همچنین در مورد تاریخ افرادشو من یادم نیست، نمیدونم، خیلی نوشتن در کتابان که چه افرادی نشستن که برای ما خودشون تاریخ تعیین کنن. خب مسیح ها به عنوان تولد حضرت مسیح، حضرت عیسی علیه السلام، از اون روز ملاک چیز میشه که الان مثلا 2415 ایرانی های اون وقت همینجور یک تاریخی داشتن. به ایران اینا یه مسلمین جمع شدن که کی مبدأ تاریخ بذاریم. گفتم مثلا مبدأ تاریخ ازدواج پیغمبر بذاریم. مردم گفتن ما چی میدونیم، تاریخش رو نمیدونیم که بگیم از اون چیز. ولادت پیغمبر بذاریم. بعدم گفتن ولادت پیغمبرم معلوم نیست بر کی بوده، کجا بوده دقیقاً، و یه چیزی نیست که مورد توجه مردم باشه. پیغمبر در هر تاریخی، هر روزی متولد شد، بالاخره از وقتی پیغمبر خدا شد اختیار داره باشه و از اون وقت ما. بعضیا گفتن وفات پیغمبر رو بگیریم. گفتن وفات پیغمبر
معنی نداره این روحیه ما مسلمان های اون وقت لطمه میبینه به این معنی که ما وفات حضرت رحلت رو هر وقت بگیم، هر چه بگیم، هر دقیقه چند بار یادآوری میشه و این بالاخره مقرر بر این شد که تاریخ روز هجرت پیامبر، چون اسلام هم از بعد از هجرت پیامبر اسلام نامی گرفت و مسلمین توانستند و خب شادی بود برای مسلمین که هر وقت بگن یاد به اون تاریخ چیز کردن. تازه اون تاریخ هم بعد از مدتی دوچار گیر و تارها باشه. معلوم نیست چرا. معلوم که هجرت یه چیزی بود که همه مردم یادشون بود. حتی همه مسلمان ها در زمان هجرت خودشون بودن، زندگی خودشون هم هست. معذالک در باز هم در تاریخ دچار اشکالاتی شد. به این معنی که مثلا گفتن پیامبر در 12 ربیع الاول متولد شد، در 12 ربیع الاول هجرت کرد، در 12 ربیع الاول رحلت فرمود. مدت ها برای من حتی کتاب اصول کافی که از کتب اربعه است که مورد اعتماد شیعه است، در اونجا هم همین نوشته. مدت و تا اون تاریخ هم مدت ها کتبی نوشتجاتی که بوده بر این مبنا بوده. چطور ما اومدیم تولد پیغمبر رو گفتیم جای 12 ربیع اول گفتیم 17 ربیع ثانی. رحلت حضرت پیغمبر رو به جای 12 ربیع اول گفتیم 28 صفره. در یه مسئله اولا تاریخی که در تواریخ کمتر باید اتفاق تلفاتی بیفته، آفتهایی باشه، در یه همچین مسئله این همه اختلاف ایجاد شده. چرا؟ ظاهراً یکی از محققین گفته است که شیعیان اولا خواستن که تمام این رحلت ها وفات ها مال ائمه بعدی بعد از 5 تن، یعنی بعد از حضرت امام حسین علیه السلام، ائمه بعدی را رحلت و وفات و تولدشون را جوری بگیرن که در اینجا جمع میشه، به طوری که تمام اداهای ما در ماه رجب و صفر باشه، از محرم و صفر باشه. این 2 ماه را البته نیت خوبه، ولی این نیت موجب نمیشه که در
تقدیر خداوند تفاوتی حاصل میشه. تقدیر خداوند مثلا اگر بر 12 ربیع الاول باشه هیچ کس نمیتونه، حتی خود پیغمبرم نمیتونه در تعویضش کنه. به این طریق این تفریق. اما ما در این جور مسائل خب محققین، اونایی که تاریخ نگاه میکنن، کتاب مینویسن و از وضع جامعه میگن، برای اونا مؤثره که آیا پیغمبر در 12 ربیع الاول به دنیا آمد یا 17 ربیع الثانی. از لحاظ انطباق با وقایع خارجی، افراد خارجی و اینا مؤثره. ولی برای ما شیعیان، برای ما مسلمین این اثری نداره. یعنی ما پیغمبر رو دوست داشتیم، فدایی بودیم، اونای گذشتمون، ما هم همینجور فدایی هستیم و الان هم دسترسی بهش نداریم. چه 12 رفته حضرت، چه 17 ما دسترسی بهش. بنابراین فرق نمیکنه. هر روزی که ما خودمون گرفتیم بیان سال روز رحلت و برای خاطر تعلیل از اون درسته، همون روز اثر داره. وقتی اینجوری متاسفانه میبینیم در یه جریان هایی بعضی عمدن میخواستن اختلاف ایجاد بشه و استقلال در واقع اون بعضی شیعیان اولیه میخواستن خودشون به عنوان مستقل شناخته بشن، محو نباشن. مسلمین اهل سنت دیگرون بگوین اینها رافضی هستن، از دین کناره. بله از دین گفتن ما خیلی حرفای شما را قبول نداریم، ولی مسلمان واقعی ما هستیم. این است که این اختلاف ایجاد شده. اونها از لحاظ این که شیعیان اولیه، از لحاظ این که خودشون رو مستقل قلمداد کنن و استقلال برای خودشون قائل باشن، همیشه این اختلاف داشته و اهل سنت برای این که ثابت کنن که شیعیان از دین خارجن و رافضی هستن، این استقلال را هم قبول داشتن. اینه که هر دو در این مسیر توافق داشتن. اما برای ما، برای جامعه مسلمین چه فرق میکنه؟ من فرض کن 12 ربیع الاول ما به مناسبت شیعیان، به مناسبت یا اهل سنت، به مناسبت رحلت حضرت پیامبر در 12 ربیع الاول، یعنی نظر اونها اگر روز 13 یا 14 ربیع الاول مناظره بین شیعه و سنی باشه، میگوید تو مگه عزادار نیستی؟ میگه نه، چرا عزادار باشه؟ میگه آخر رحلت پیغمبر در 12 پریروزه. گفته نه خیر، رحلت پیغمبر در 17. همه این چیزها را یه دستهایی بوده که مورد اختلاف قرار داده. به هر جهت فرق نمیکنه.
چه در اون دوران چه حالا این اختلاف ایجاد شده. هیچ اختلاف اعتقادی نیست، ولی چنان گردوندن که این رو تبدیل به اختلاف اعتقادی دارن کردن. یه محققی که داره تاریخ می‌نویسه، اگر روزانه مثل خاطرات برای روز 12-13 چیزی بنویسه، میبینید نظر این با نظر اون در چیز فرق داره. مگه شما هر دو مسلمان نیستید؟ چرا نظرهایتون فرق؟ و علاوه این هر نظری که مجموعه جامعه گرفت برای اظهار ارادت جمعی، هر نظری که اونها گرفتن معتبره. و چون اینجوری حتی پیشنهاد شده که بنشینید و این اختلاف رو حل کنید. ما اگر بگیم که اهل سنت 2 روز برای تولد پیامبر 2 روز باید جشن بگیریم. البته تولد پیامبر هر روز برای ما جشنه. این که درویشا میگن در عالم در قلب ظهور پیامبر یا بعثت پیامبر، یعنی اینه که هر روز ما منتظریم که پیامبر نماینده‌اش یعنی امام زمان ظاهر بشه و هر روز تولد پیامبر دانیم به هم. هرچند اینها را یه دستهایی در تاریخ بوده که چیزهایی که اصلا ربطی به اعتقاد نداره وارد اعتقادات کنن. الان اگر یک کتابی فرض نوشته بشه در اهل سنت و بنویسن 17 ربیع الثانی تولد پیغمبره، فوری اون رو تکفیر میکنن که چرا تو گفتی 17 بر نخیر 12 ربیع الاول. ما دلمون باید صاف باشه، همیشه پیغمبر رو در قلبمون ناظر و حاضر بدانیم. در این صورت فرق نمیکنه. هر وقتی رفته میدونیم قبلا بوده و رفته. انشاءالله ما را از فیض برکات وجودش مستفید بده. تو را در آینه دیدن جمال طلعت خویش بیان کند که چه بودم